آخه خیلی خطر داره. چی خطر داره؟ اینکه این همه پول نقد از بانک گرفتی و داری راحت تو خیابون راه میری. مثلا الان کی میخواد بفهمه تو کیف من پوله؟ یکم تندتر برو، دور و برشون خلوته. اونایی که جلوی بانک بودن همه ما رو دیدن. صدا در بیاد کار میکنم که دیگه نتونی حرف بزنی. کیف رد کن بیا. آقا تو رو خدا تمام دارو ندارم. نه اصلا نمیشه، باید بهش بگم. نه بابا چی زنگ بزنی؟ تو رو خدا علی میاد منو میکشه. الو علی. الو چی شده باز؟ یه موتوری کیفمون رو زد، تمام پولا رو برد. بفرست. خانم فکر کنم این کیف مال شماست. بابا خدا خیرتون بده، چجوری گرفتینش؟ دیدم تو کوچه به زور ازتون گرفتنش. واسه خاطر همین دنبالش میکردم. گرفتمش. جناب خودشه، بگیرینش.